سلام دوستای عزیز، امیدوارم که جور صحت سلامت بوده باشید. دوستای گرامی، امروز میخوایم راجع به صداهای نرمال و صداهای غیر نرمال تنفسی گپ بزنیم. صداهای نرمال تنفسی کدام ها هستند و صداهای غیر نرمال تنفسی کدام ها هستند به صورت کامل در این ویدیو یاد میگیرین. با شنیدن هر کدام صدایشان میتونید تفکیک بگیرید. پس تا آخر ویدیو با ما همراه باشین و از دیدن ویدیو غافل نشین.